درود عزیزان دل دکتر شوبیر و درود بر شما عزیز دلم که تازه با کانال من آشنا شدید. خوش آمد میگم بهتون. در این ویدیو میخوام در مورد این صحبت کنم که اگر به مدت تنها 2 هفته اصلا نان، برنج و هیچ غلات دیگه ای نخورید چه اتفاقی براتون میفته. اگر خاطرتون باشه در این ویدیو در خصوص ترک 14 روزه قند و شکر صحبت کردم و یه مدت بعدش همراهان زیادی برام از نتایج فوق‌العاده‌ای که گرفتن نوشتن. اما در این ویدیو میخوام به شما نشون بدم که اگر غلات رو به طور کامل برای 2 هفته کنار بگذارید چی میشه. این نه تنها به اندازه کنار گذاشتن قند و شکر اهمیت داره که حتی میشه گفت مهمتر هم به حساب میاد. چرا شو یکم جلوتر متوجه خواهید شد. اگر عضو کانال من نیستید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم روی او قرار بدید. اینطوری به محض اینکه ویدیویی رو در کانال قرار بدم شما متوجه خواهید شد و مطالب مهم و رایگان رو از دست نمیدید. اگرم از این ویدیو خوشتون اومد و براتون مفید بودش حتما لایکش کنید. خب بیاید با یک سوال خیلی جالب شروع کنیم. غلات چیست؟ دانه یک گیاه که از 3 قسمت تشکیل شده. سبوس که بخش دارای فیبره، جوانه که مواد معدنی و کمی ویتامین B و E داره و در انتها قسمت داخلی اون اندواسپرم نامیده میشه. و اینجاست که تمام کربوهیدرات ها گلوتن قرار دارن. سوال مهم بعدی اینه که ما اکثرا چگونه غلات رو مصرف میکنیم؟ ما که نمیایم مستقیما این دانه ها رو مصرف کنیم که. آقای دکتر یعنی چی؟ پس چی مصرف میکنیم؟ ببینید عزیزانم، شما نمیرید مغازه دانه رو بخرید و بعدش بیاید خونه و بذاریدشون خیس بخورن، بعدش بپزیدشون رو میلشون کنید. شما به راحتی میرید فروشگاه و محصولی رو میخرید که از قبل آماده شده. یا میرید نان میخرید، نانی که پخته شده از آردی که پوسته، جوانه، سبوس ازش گرفته شده و انقدر بده. حالا جلوتر میگم چرا. انقدر بده که باید بهش آهن، B1، B2، B3، اسید فولیک و کلسیم اضافه کنن. چرا؟ چون به محض اینکه این دانه ها آسیاب میشن در معرض نور و اکسیژن قرار میگیرن و همین باعث میشه که اسیدهای چرب و ویتامین های ظریفشون اکسید بشن و از بین برن. پس شما محصولی رو میخرید که غلات تصفیه شده به حساب میاد و اگر غلات تصفیه شده مصرف کنید کمبود حداقل 2 مورد از مواد مغذی اولیه و مهمی که باید در بدنتون باشن رو از دست میدید. یعنی ویتامین های گروه B و مجموعه ویتامین E. مسئله مهم بعدی میزان کربوهیدرات و شاخص گلایسمی بسیار بالای نان، برنج و در کل غلاته. اتفاقی که میفته اینه که وقتی اینها رو میخورید خیلی سریع به قند تبدیل میشن. قند خون شما رو سریعا افزایش میدن و بعدش تمام اثرات بد انسولین بالا و قند خون بالا رو خواهید دید. دقت کردید که وقتی شما غلات مصرف میکنید دچار نفخ میشید و انگار که سیستم گوارش شما برای هضمش به مشکل برخورده. همین ما رو میبره به مورد مهم بعدی، یعنی التهاب روده. چرا؟ به خاطر گلوتن. گلوتن یکی از التهاب آورترین هاست. خیلی ها با گلوتن مشکل دارن. گلوتن یک پروتئینه که میتونه باعث نفخ و درد بشه. برای همین هستش که وقتی غلات میخورید احساس باردار شدن خواهید داشت. این تنها مشکل برای سیستم گوارشتون نیستش، چون هر چیزی که میخورید روی مغز شما هم تأثیر میذاره. پس با التهاب روده مه مغزی خواهید داشت. شما با انواع مسائل رفتاری، مشکلات خلقی، استرس و اضطراب و حتی افسردگی مواجه خواهید شد. به غیر از گلوتن، غلات اسیدهای چرب امگا 6 هم دارن و خود این یک دلیل دیگه برای به وجود آوردن التهابه. مورد مهم بعدی فایتیک اسیده. فایتیک اسید دیگه چی آقای دکتر؟ این یک ماده شیمیایی که از غلات محافظت میکنه، اما برای بدن ما جذب مواد معدنی مثل روی، آهن، کلسیم و مواد معدنی مشابه دیگه رو سخت میکنه. حالا هر کدوم از اینها اگر در بدن ما نباشن یا کمبودشون رو داشته باشیم خودش کلی مشکلات و بیماری‌های دیگه به بار میاره. بنابراین یکی از کارهایی که با حذف غلات به مدت 2 هفته انجام میشه
اینه که دیگه فایتیک اسیدی وجود نداره و بدن شما بالاخره میتونه مواد معدنی مهم رو جذب کنه. حالا تولید کننده برای اینکه شما با مصرف نان و برنج به مشکل کمبود ویتامین و مواد معدنی بر نخورید، میاد و ویتامین B1, B2, B3 رو بهش اضافه میکنه. اما اینجا یه مشکلی وجود داره. اونم اینه که پس بقیه ویتامین های بی چی؟ ما که فقط 3 تا ویتامین B نداریم که. مثلا ویتامین B4 که یک ترکیب حیاتی در تنظیم عملکرد قلب و عروق به حساب میاد که هم در کورونری آرتری و هم در ریتم قلبی کارکرد مهم داره. اون چی؟ شما با مصرف غلات کمبود این ویتامین رو هم خواهید داشت. از اون طرف اضافه نکردن به آرد نان شما. حدس بزن قراره چه اتفاقی بیفته؟ متاسفانه قرار فشار زیادی نه تنها روی یک قسمت قلبتون که روی چندین قسمت از قلب شما وارد بشه که میتونه جبران ناپذیر باشه. حالا ویتامین ای چطور؟ ویتامین ای که میتونه ظرفیت حمل اکسیژن بافت قلب رو تا 200% بهبود ببخشه و اگر کمبود ویتامین ای داشته باشید قلبتون خدایی نکرده اکسیژن کافی دریافت نخواهد کرد و امکان گرفتگی قلبی بالا میره. این ویتامین چی؟ نیاز نیستش؟ اینو که اضافه نکردن به غلات تصفیه شده. پس عزیزان دلم وقتی غلات رو به مدت 2 هفته کنار بذارید، یکی دیگه از خوبی هایی که داره اینه که واقعاً به داد قلبتون میرسید. مورد خیلی مهم بعدی احتباس آب اضافه است. بعد از این 2 هفته شما احتباس مایعات کمتری خواهید داشت. مایعاتی که بی دلیل ذخیره کردید که روی قلب شما سنگینی میکنن. با مصرف غلات تصفیه شده، کربوهیدرات تصفیه شده، شما مقدار زیادی مایعات هم در خودتون نگه میدارید که میتونه به 5 لیتر هم برسه. بنابراین اگر به مدت تنها 2 هفته هیچ غلاتی مصرف نکنید، از این 5 لیتر مایع اضافی هم خلاص خواهید شد و با این کار قلب شما واقعاً یک نفس راحت میکشه. با مصرف نان، برنج و غلات افزایش وزن، مشکلات شناختی، هوش کمتر، تمرکز کمتر، خلق و خوی خراب، اضطراب بیشتر، احساس خستگی مداوم و در طولانی مدت بیماری‌های قند خونی و قلبی و عروقی بدون هیچ شکی اتفاق خواهند افتاد. حالا با کنار گذاشتن غلات تعادل هورمونی بهتری برقرار میشه. فشار از روی انتقال دهنده های عصبی در مغز شما برداشته میشه و شما احساس آرامش خواهید داشت. استرس شما کاهش پیدا میکنه و خواب بهتری خواهید داشت. با حذف 14 روزه نان، برنج، ماکارونی، ذرت، بیسکویت، وافل، پنکیک، کلوچه، دونات و باقی غلات، بدن شما کمتر با گلوکوز و بیشتر با کیتون کار خواهد کرد که یک سوخت ترجیحیه. دوستان عزیزی که هاشیموتو دارن که شایع‌ترین نوع کمکاری تیرویده، حتما باید از همین امروز غلات رو کنار بذارن. چرا؟ به خاطر گلوتن. گلوتن موجود در غلات برای تیروید شما خیلی بده و وقتی غلات رو کنار بذارید تیروید شما بسیار شادتر خواهد بود که باز خود این زنجیره‌ای از اتفاقات مثبت رو در بدن شما به وجود خواهد آورد و تمام اون التهاب‌ها از بین میره و بالاخره سیستم ایمنی شما این فرصت رو پیدا میکنه که بسیار بهتر عمل کنه و به جای اینکه تمرکزش رو بذاره روی کاهش التهابی که شما با خوردن غلات ایجاد کردید، فوکس میکنه روی کارهای مهمتر. برای همین شما کمتر بیمار خواهید شد. حالا که این ویدیو رو نگاه کردید، حتما براتون این سوال به وجود اومده که آقای دکتر پس چی بخوریم؟ برای جوابش همین الان این ویدیو رو نگاه کنید. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردید. حالا میتونید با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانتون بهشون نشون بدید که به فکر سلامتیشون هستید. دوستتون دارم. مراقب همدیگه باشید عزیزای دلم. بدرود.